तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा دکتر چی گفت؟ گفت جای هیچ نگرانی نیست، فقط 2 بخیه زده، همین. چی شده بود؟ خوشحال و خندون رفت به شاهرخ زنگ بزنه. داشت میدوید خورد به میز. نمیدونم چرا دخترم نمیتونه یه روز خوش ببینه. از وقتی شاهرخ اومد دیدنش انقدر خوشحال بود که کاملا نرمال شده بود، اصلا حمله بهش دست نداد. ولی یهو داشت میرفت که بهش زنگ بزنه که این اتفاق افتاد. دادا شاهرخ، دخترم دادا شاهرخ، درد نداری عزیزم؟ دخترم درد نداری؟ بابا درد دارم. دخترم خوب میشی عزیز دلم، خوب میشی. جانم عزیزم، ببین عمه اومده، نگاه کن، ببین چیزی نیست. سبا جان عزیز دلم خوب میشی. شاهرخ نیومد. میاد دخترم، میادش. بخواب عزیزم، بخواب. هر لبخندش قلب منو میریزه. حس میکنم دارم این دختر معصومو گول میزنم. یه جنگ بین عقل و دلم را افتاده. عقلم میگه این برای سبا خوبه، تو دلم یه خبر دیگه است. حس میکنم کارم اشتباهه. نمیدونم چی کار کنم. ببخشید، نمیدونم این چه حرفایی دارم پیشت میزنم. اشکالی نداره، میتونم احساستون رو درک کنم. تو نمیتونی احساس منو درک کنی. نه بسه. باشه من سردش میکنم. نمه. دخترم یکم دیگه بخور. چرا دادا شاهرخ نیومد؟ خب دخترم یه کاری داشت، همین که کارش تموم شه زودی میاد. تو سوپتو بخور عزیزم، بیا. عمه، اگه دادا شاهرخ عروسی کنی منو فراموش میکنی. زنش نمیذاره منو ببینه. راستشو بگی. نه دخترم، اینطوری نیست. کی این چیزا رو بهت گفته ها؟ خب این حرفا چیه میزنی عزیزم؟ وقتی شاهرخ با تو نامزد کرده چرا با یکی دیگه باید عروسی کنه آخه؟ خب پس چرا نیومد منو ببینه؟ خواهر شما بگو، چرا شاهرخ نیومده سبا رو ببینه؟ خب من بهش گفتم نفیسه، اون این روزا خیلی کاراش زیاد شدن، وقت نمیشه بیاد. خیلی خوبه. چی میتونه برای شاهرخ مهمتر از سبا باشه آخه؟ اتفاق به این بزرگی افتاده، حالش اینقدر بده بعد اون نیومدی ببینتش. آخه چی از این مهمتره براش ها؟ مامان راست میگه، باید میومد دیگه. عمه
چقدر درد دارم، چقدر سرم خون اومد. بعد نیومد ببینم. اون نامرده. آره حالا میاد. بیا سوپتو بخور از زمین. نه. حالت خوب میشه. من که گفتم نمیخوام بخورم. از دادا شاهرخم خیلی ناراحتم. خودت به کار نظارت کن. به هم خبر بده که مشکلی نداره. باشه عالیه. باشه خداحافظ. چی شده؟ خیره؟ من از رفتار خواهرزادت خیلی گله دارم. چند روز صبا رو از بیمارستان آوردیم ولی کار آقا تمومی نداره انگار. آره واقعا این دفعه شاهرخ خیلی کار داره. بهش زنگ میزنم. نه نمیخواد. هیچ فایده ای نداره. ولش کن دیگه. من باهاش حرف زدم. جدی؟ اون چی گفت؟ چی گفت؟ هرچی مامانش میگه همونا رو به زبونش میاره. آقا خیلی کار داره. به نظرم کاسه‌ای زیر نیم کاسه است. فکر کنم نمیخواد با صبا ازدواج کنه. اگه اینطوریه چرا با صبا نامزد شد؟ تو خیلی منفی نگر شدی نفیسه. شاید واقعا کار داشته باشه. جدا. پس ما باید بدونیم که با کی و کجا کار داره. اگه بچه چیزیش بشه من چطوری دووم بیارم؟ برای چی نگرانی؟ تو یه بارداری مشکلات پیش میاد. تو نگران نباش. ولی این مشکل کوچیکی نیست. شما پزشکی خوندین، منم دکترم. علم پزشکی حدودی داره، اما لطف خدا حدی نداره. به خدا اعتماد کن. نمیذاره بچه چیزیش بشه همونطور که نذاشته صبا چیزیش بشه. نرفتین صبا رو ببینین؟ به خاطر من نرفتین لاهور؟ نه من اینجا کار داشتم. دروغم بلد نیستین بگین. چطوری میتونم تو این وضعیت ولت کنم و برم؟ من تنهام و باید عادت کنم تنها بمونم. زایا تو خونه منی و وقتی تو خونمی مسئولیتی دارم. صبا چی؟ واسه اون مسئولیت ندارین؟ مامان و باباش هستن که مراقبش باشن. تا کی مراقبم هستین؟ شاید کل عمر. ولی من نمیتونم کل عمرم مثل بار روی دوش شما باشم. باشه رو دوش نه، ولی میتونی که کنارم باشی. یا تا خالیه تو برو اونجا، ولی فکر جای دیگه رفتن نکن. راحت نیست تنها با بچه زندگی کنی. ایوا تو اینجا نشستی؟ خواهر کجاست؟ خواهر الان داشتم سراغ تو میگرفتم. صبا خوابید؟ نه همینطوری سرگردون نشسته. از قبل که حالش خوب نبود این اتفاقم اونو ترسونده. دخترم داره اذیت میشه. شب و روز یاد شاهرخ میفته، اونم که نیومد ببینتش. درجه بالا مسئولیتاشم زیادن دیگه. آخه کریم این چه کاریه که برای خانواده‌ش هم هیچ وقتی نداره واقعا. اگه اون نمیتونه بیاد تو با صبا و خواهر برو دیدنش. هوایی میخوره به سرت. چند روزی هم پیش شاهرخ میمونید. آخه صبا بره اونجا چی کار کنه؟ شاهرخ کل روز سر شلوغه، حوصله‌اش سر میره. نه به نظرم کریم راست میگه. به نظر منم آب و هواش عوض بشه حالش هم بهتر میشه ها. به نظرم باید بریم. کریم همین صبح کار رفتنمون رو جور کن. من صبا رو میبرم اونجا. موافقی خواهر؟ آره باشه.
ما خونه نداریم ازمیر. تازه خانواده هامون میخوان این ازدواج رو به هم بزنن. بعد تو این وضعیت این بچه. ببین عزیزم، اون آپارتمانی رو که شرکت بهم داده رو همه جونمو میذارم که زودتر بگیرمش. بعدم تو و این بچه رو میبرم همونجا. این داروها تو ماشین بوده. چرا داری گریه میکنی؟ چقدر واسه این بچه نقشه کشیده بود. حالا که بچه داره دنیا میاد، اون تو این دنیا نیست. تو اسلام آباد یه خونه کوچیک برام گرفته بود. قسمت منو از کجا به کجا آورد. تا کی میخوای به گذشته فکر کنی یا خودتو اذیت کنی؟ این حجم از ناراحتی برای یه بچه خوب نیست. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. میدونی یه جا شنیدم که لحظات سخت و طاقت فرسا مثل شیشه خرد شده میمونن. اگه تو دستت فشارشون بدی جز درد و ناراحتی هیچی برات نداره. دستتو باز کن زویا، لطفاً. همه که اینا قسمت بوده، باید ازش عبور کنی. معلوم نیست قسمت آدمو چی نوشتن. میرم برات آب بیارم. شاهرخ، شاهرخ، زویا چی شده؟ منو ببر بیمارستان. بریم. زویا، چی شده هاجر؟ چی شده؟ زویا، یه خواب خیلی بد از زویا دیدم. اون خیلی حالش بده. دلم میگه به من نیاز داره. بخواب هاجر، بخواب. اینا خیالاته. بخواب. نه رحمت. مادر در مورد بچهش خیال بافی نمیکنه. بهش الهام میشه. زویا، بچه ما از کجا پیداش کنم؟ کجا رفته؟ صبر داشته باش. صبر داشته باش. صبر داشته باش. صبر داشته باش. بخواب. دارم میگم بخواب. بگی بخواب عزیزم.
سلام خانم. گوشیو بده شاهرخ. خانم آقا خونه نیستن. پس کجا رفته؟ گوشیشم جواب نمیده. از کی دارم میگیرمش؟ خانم حال زویا خانم خراب شده بود. آقا فوراً بردنشون دکتر. تلفنشون خونه است. کدوم بیمارستان رفته؟ خانم شرمنده، من اینو خبر ندارم. بهمم چیزی نگفتن. باشه. من چیزی متوجه نمیشم. آخرین دفعه همچین چیزی نگفته بودین. شرایطش خیلی وخیمه، باید عمل بشه. شما این کاغذها رو امضا کنی. الان بهتون بگم شانس زنده موندن بچه خیلی کمه. چی داری میگن خانم دکتر؟ جون اون تو تن اون بچه است. اگه بچه چیزیش بشه که ما همه تلاشمون رو میکنیم. شما دعا کنید. لطفاً این کاغذها رو امضا کنید. اینا رو وارد کن. موفق باشید خانم دکتر. ای خدا، من نمیدونم دخترم کجاست، ولی تو میدونی، همه چیزو میبینی. ای خدا، مراقبش باش و در امان خودت نگه دار. اگرم مشکلی داره مشکلاتشو حل کن. تنهاش نذار خدایا، تنهاش نذار. به جز تو کسی رو نداره. مراقب دخترم باش، مراقب پاره تنم باش. ای خدا، مراقب دخترم باش. تبریک میگم آقای شاهرخ، پسردار شدین. جدا؟ زویا چی؟ نگران نباشید، مادر و بچه کاملا خوبن. خبر خیلی خوبیه. من میتونم یه چند دقیقه دیگه زویا رو میبرن تو اتاقش، بعد میتونید ببینید. خیلی خوبه، ممنونم خانم دکتر. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خیلی قشنگه. همون بینی، همون لبها، دقیقاً شبیه ازمیره. پس کار مهمت همین بود که به خاطرش برای صبا وقت نداشتی؟ آره؟ بعدم خواهر، تو اصلا از تو همچین توقعی نداشتم. پسرت یواشکی عروسی کرده، بعد همینطوری ساکت نشستی؟ تو هم داشتی گولمون میزدی؟ آخ نفیسه، تو داری اشتباه میکنی. اون دختر زن شاهرخ نیست. من خودم همه چیو با چشام دیدم. چقدر میخواین دروغ بگی؟ هر چیزی یه حدی داره. دارم راست میگم نفیسه. شاهرخ، چرا ساکت نشستی؟ بگو حقیقت چیه دیگه. مامان راست میگه، اون زن هم نیست. حتما میخوای بگی که اون بچه هم مال تو نیست؟ داره؟ اون دختر، اون بچه، اونا هیچ ربطی به شاهرخ ندارن نفیسه. آها،
اگه اون بچه این نیست، اون دخترم زنش نیست. پس اون دوتا تو این خونه چی کار میکنن؟ به من بگید آخه اون دختر کیه؟ بیا داخل. اسم من زویاست. تو صبایی آره؟ شما زن داداش شاهرخین؟ نه، من زنش نیستم. من مهمونشم. این بچه شماست؟ آره. من بیام نگاش کنم؟ آره چرا که نه، بیا بشین. چقدر خوشگله، عین شما. چقدر هم لباساش قشنگن، رنگش قشنگه. همش همینو تنش کنین، خیلی بهش میاد. بعضی وقتا میذارین بیام ببینمش؟ آره حتما. ممنونم، شما هم خیلی خوشگلی. ممنون. اگه اینقدر نیازمنده بهش پول مول میدادی و میگفتی بره، میفرستادیش بهزیستی. برای چی آوردیش توی خونه؟ تو این وضعیت آخه بیچاره کجا میرفت؟ اصلا هر جا میرفت، این مشکل ما نیست. شاهرخ که خیریه باز نکرده اینجا که هر زن بی پناهی و بیاره توی خونش. آوردن یه دختر جوون و تنها توی خونه اصلا درست نیست. خواهر تو باید اینا رو بهش بگی. بعد داری حمایتش هم میکنی؟ برای اینکه مادرم خودش بهم یاد داده به آدمای نیازمند کمک کنم. چه زویا باشه، چه هر کس دیگه. به هر حال الان که بچهش به دنیا اومده دیگه، بهش بگو که از اینجا بره. دیگه اینجا چی کار داره؟ نیازی به این کار نیست. یه اتاق براش مرتب کردم، همونجا هم زندگی میکنه. چی؟ میخوای کل عمرتو کنار خودت زندگی کنه؟ معلوم نیست کی از کجا اومده، بعد معلوم نیست اون بچه زندهی دیگه هیچی نگید. اینجا خونه منه. کی اینجا بمونه کی نمونه خودم براش تصمیم میگیرم. بی عزیزم، اینجا رو ببین، اتاق جدیدت و اینم از تختت. اینم میشه اسباب بازیت. امیدوارم که اینجا راحت باشی. من سعی کردم هر چیزی که نیازه را آماده کنم. اگه چیز دیگه ایم خواستی به هم بگو. اونجا هم زنگ گذاشتم، بزنیش تو اتاقم زنگ میخوره. نمیدونم چطوری ازتون تشکر کنم. روزی 2 بار بیاریش ببینم کافیه. باشه استراحت کن.
اصلا معلوم نیست اون دختره چه داستانی برای تو و شاهرخ سرهم کرده که آوردینش توی خونتون. به نظرم دختر درستی هم نیست. اینطوری نگو نفیسه. رفتار و کردارش که معلومه از خانواده خوبیه، فقط یکم شرایطش به هم ریخته. خانواده های خوب دخترشون از خونه بیرون نمی کنن. به هر حال حالا میخواد کل زندگیش تو این خونه بمونه؟ نه الان بچهش کوچیکه، برای همین شاهرخ نگهش داشته، ولی چند وقت دیگه داره میره. وای جدا؟ ولی اونطوری که پسر دنبالشه و حواسش بهش هست فکر نکنم از این خبرها باشه. نفیسه، تو شاهرخ خوب میشناسی، اون به هر کسی با دل و جونش کمک میکنه. دارم میبینم به این خیلی با دل و جون کمک نمیکنه احیانا. زندگی خیلی غیر قابل پیش بینیه. ما هرچی هم نقشه بریزیم، هرچی هم فکر کنیم، همونی میشه که باید بشه. آره همینه. ببین من چقدر سعی کردم تو ازم دور بشی، ازم فرار کنی، ولی ببین آخرش اومدی پیش خودم. توپم اومد. عمو توپمو میدی؟ اگه توپتو ندم چی؟ شما به این بزرگی میخوای با توپ من بازی کنی؟ بهش بدم؟ آره بده. بگیر. بچه ها چقدر معصومن. آره. وقتی باهاشون وقت بگذرونی همه نگرانی ها تموم میشن. زویا من فکرامو کردم. من حداقل 5-6 تا بچه میخوام. مگه عقلت پریده؟ چرا عقلم بپره؟ تو کار میکنی، منم ته دارم. کی بچه رو نگه میداره؟ نگهداری یکیش هم سخته، اون وقت تو میگی 5-6 تو نگران نباش، خودم نگهشو میدارم. جدی؟ اون وقت چطوری؟ کارتو ول میکنی میای خونه؟ بابا جان اگه برای نگه داشتن بچم لازم باشه کارمو ول میکنم میام میشینم تو خونه. البته یه چیزی هم بگم، تو باید خرج من و بچمو بدی. سنجیا دل دیا گلیا سنجیا تو نیستی که مراقبش باشی اسمی. آجا تریا خوشبوار لب دیا میری آسان تیرے بنا ہے کہ میں کرا دور داسی کر اعتبار میرا میں کرا انتظار تیرا تم دل تو یا جان میری میں تینوں سمجھا تا کی میخوایی این عکس‌ها رو نگاه کنی یا گریه کنی؟ چشمات ضعیف میشن. دیشب خواب اسمی رو دیدم، از دستم ناراحت بود. بهم گفت مامان جون مراقب بچم نبودی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من بهش گفتم اسمیر من نمیدونم بچه تو کجاست پسرم، ولی اصلا به حرفم گوش نکرد. همینطوری ناراحت و غمگین رفت. نمیدونم چرا ازم ناراحته، چه اشتباهی کردم. نه اون از تو ناراحت نیست. پس خب چرا با هم حرف نزد؟ چرا همینطوری ناراحت نگام کرد؟
نقمه بیا بریم قدم بزنیم. بچه اسمی رو برام بیار نعمت، برام بیار. میخوام بچه اسمی رو بسرم روی سینم. اون منو نمیبخشه، منو نمیبخشه. بچه‌شو برام بیار نعمت، بچه‌شو برام بیار نعمت. بس دیگه نقمه. بچه‌شو برام بیار نعمت. آقا چون؟ بازر تو برو، من هستم. باشه آقا. سبا چی شده؟ اون آقای هست، نیتش خوب نیست. چرا؟ چیزی بهت گفته؟ نه، چیزی که نگفته، اما من دیدم چشاش خوب نیستن. آخه چرا؟ مگه توشون چی دیدی؟ تو چشماش چیزی ندیدم، همش سرش پایینه. پس یعنی این که نباید ازش بترسی. آره، تو راست میگی، من نباید ازش بترسم، مگه نه؟ دختر خوب. شاهرخ، اینو با خودت ببر بیرون بگردونش. از وقتی اومدیم بیرون نرفتید اصلا. باشه. تو با شاهرخ میری؟ آره؟ اصلا یه کاری میکنیم، زویا رو هم با خودمون میبریم. کل روز تو خونه است. آره راست میگی. اون کجا بیاد؟ منظورم اینه که یه بچه کوچیک داره، بعدم هنوز درست نمیتونه بچه رو نگه داره. اگه یه وقت مادر و بچه توی سرمایه بیرون بخوان مریض بشن، مگه نه خواهر؟ آره، نفیسه راست میگه. اونم نباید بیاد بیرون، بذار استراحت کنه. باشه، چای بخوریم و بریم. سلام. همه چی هست. میخوای کل عمرتو اینجا بمونی؟ برای چی اینجا زندگی میکنی؟ تو خونه زندگی نداری؟ اگه خونه زندگی داشتم خب چرا اینجا بمونم؟ معلومه بچه یه آدمی، از درخت که نیفتادی. بالاخره حتما یه کس و کاری داری دیگه. من فقط یه نفر رو داشتم، اونم که رفت. دیگه کسی رو تو این دنیا ندارم. شاهرخو چند وقته میشناسی؟ منظورم اینه که یا کجا دیدی ایشونو؟ شاهرخو سرنوشت به هم رسون، اصلا نمیشناختمش. تو درس خوندی؟ پس یعنی میتونی بارتو خودت به دوش بکشی. همه زندگیت هم نمیخواد اینجا بمونی. تازه‌شم الان شاهرخ داره عروسی میکنه، فردا اونم خانواده خودشو داره. تا کی اینجا دنبال تو باشه آخه؟ از نامزدی شاهرخ که خبر داری؟ اون قرار
قرار شوهر آینده دخترم باشه. بله خبر دارم. معلومه، حتما میدونی. بچه کوچولو که نیستی، مادر یه بچه‌ای. اما خب یه چیزی رو رک و راست بهت میگم. اگه سقف غریبه رو برای خودت بدونی، بازم اینجا خونه خودت نمیشه. اگرم یکی نشون بده مال توه، مال تو نمیشه هیچ وقت. برای همین خیلی خیال تخت نباشه. چی میخواین بگین؟ چیزیو که میخوام بگم و تو خیلی خوب میفهمی دختر جون. یه چیز دیگه هم بهت بگم. تا وقتی که اینجایی از شاهرخ دور بمون. خوب فهمیدی؟ شاهرخ تا کی مشکلات تو حل کنه زویا؟ تا کی به امید شاهرخ زندگی میکنی؟ من به امید کسی زندگی نمی کنم. شاهرخ که دیگه اصلا. پس شاهرخ رو آزاد کن. منظورتون چیه؟ تا وقتی اینجایی اون اصلا با سبا ازدواج نمیکنه. تو تا وقتی اینجایی به اون نگاه هم نمیندازه. ببین دخترم، هر کسی ممکنه با تو ازدواج کنه، اما به جز شاهرخ هیچ کسی نیست که سبا رو بگیره. شاهرخ اسیر عشق توه. تا وقتی هم عاشقی که تو جلو چشمش باشی. من خیلی مستاصلم که اینا رو میگم. اونو آزادش کن. از اینجا برو. तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.